بینندگان محترم رسانه ملی و ملت شریف ایران، بیننده تصاویر زنده هستید از مراسم وداع مقامات، علما و رهبران ادیان و دانشمندان کشورهای مختلف برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر رهبر شهید انقلاب اسلامی ایران. امروز در فضای آکنده از اندوه، شکوه، وقار و سربلندی در برابر دیدگان تاریخ ایستاده ایم. امروز ایران نه تنها سوگوار فقدان یک رهبر که میزبان آیینی است برای بدرقه امام شهید، امام مجاهد کبیر و بزرگ مردی تاریخ ساز، و همکنون قدردان حضور هیئت رهبران شیعه پاکستان هستیم برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم.
سلام بر تو ای رهبر شهید انقلاب. امروز با چشمانی اشکبار و قلبی اندوهگین با پیکر مطهرت وداع می کنیم که سالها پرچم عزت، استقلال و مقاومت را بر افراشه نگاه داشتی و اکنون در جوار رحمت الهی آرام گرفته ای. ارج می نهیم حضور نمایندگان پارلمان و عضو حزب احیای جمهوری بلغارستان رو برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العلي العظيم.